بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. بعد از طریقه باز کردنش ما شما یک چیزی داریم به نام اینترفیس. اینترفیس شکل ظاهر برنامه را میگه. این قسمت بالای پروگرامه به نام تایتل بار برش میگن. تایتل بار. کپشن بار هم برش میگن. کپشن و تایتل هر دوش عنوان هم میگن. نوار عنوان. در اینجا عنوان ما به دو گروه تقسیم شده به وسیله زی منفی. این قسمتش به نام اپلیکیشن تایتل برش میگه، عنوان برنامه. این قسمتش پیج تایتل برش میگه، عنوان صفحه. عنوان صفحه ما تا زمان ان تایتل هست به عنوان منامته که سیو نشده باشه. هر زمانی که باش فایل ما شما سیو میشه باز رو وقت همون عنوان بر خودش میگیره. طور مثال ما این فایل به نام علی اگر سیو بکنیم باز اینجا عنوان علی را نشان میده. به خود میگن پیج تایتل، عنوان صفحه. و ایش میگن اپلیکیشن تایتل، عنوان برنامه. اینش میگن مایکروسافت نوتپد لوگو یا آرم یا نشان برنامه نوتپد. سرش که کلیک میکنین یک منیو باز میشه میگن سیستم منیو. این منیو در این قسمت ها با کلیک راست باز میشه. حتی در اینجا ما کلیک میکنین باز میشه. خب باز متفاوت تر باز میشه. در منیو سیستم منیو کماند ما شما داریم که در این قسمت کنترل باکس هم داره. میره کنترل باکس هم میگه، کپشن بتنز هم میگه، دکمه کلوزش هم میفهمن، ریستور داره، ماکسیمایز داره، مینیمایز داره. هم وظایف اینجا هم داریم. خب سیستم منیو رو ما شما قبلا هم براتون گفته بودم که چی از اینجا باز بکنیم، چی از این در هر سافت ویر یک کار میکنه. چی که با ماوس بین کار کنین ریستور، موو، سایز، مینیمایز، کلوز. چی که با کیبورد کار کنین آلت اسپیس آر که فشار میتین ریستور میشه صفحه. آلت اسپیس ام برای موو از اون صفحه استفاده میشه. با کیبورد بدون از اینکه از ماوس استفاده بکنین آلت اسپیس اس برای سایز استفاده میشه. با کمک ارو کیز یا کلیدهای تیرنما آلت اسپیس اکس برای ماکسیمایز استفاده میشه. آلت اسپیس ان کار مینیمایز میکنه. پس آلت تاب برای ما شما چی میکنه در حالت استاندارد، پس ریستورش میکنه. و برای بستنش شما میتونیم ما شما آلت اسپیس سی را فشار بدیم، یا که میتونیم ما شما شارتکت دیگه خوانده بدیم به نام آلت F4 از رو میتونیم فشار بدیم. حتی یک شارتکت دیگه هم داره آلت FX و هم کار میکنه. هر سیشون برنامه رو بسته میکنه. زمانی که ما شما داخل سافت ویر نوتپد می باشیم، همین شارتکت هایی که براتون از اینجا گفتم با ماوس میتونیم کار کنیم. به اینجا در ویندوز 11 زمانی که اینجا کرسرتون رو میمونید سر ماکسیمایز اینجا سکن چندین صفحه کوچک باز میشه. پیش از اینکه مینیمایز ریستور بکنید براتون موو موقعیت‌هایش نشان میده که مثلا اگه سر یک کلیک میگین صفحه در کنج اسکرین میره، اگه در طرف دیگهش کلیک میکنید 4 5 دانه تیمز می داشته باشه. تنها در ویندوز 11 رو نشان میده. در ویندوز 10 کار میکنه اما نشانش اینجا نمیده، با شارتکت کار میکنه. مثلا اگه من این پروگرام ویندوز کی رو امروی ایرو کیز فشار میدم، مثلا اگه یک بار داون ایرو رو کلیک میکنیم ریستور میشه. باز اگه اپ ایرو رو کلیک میکنیم ماکسیمایز میشه، ریستور ماکسیمایز. اگه دوباره کلیک کنم این مینیمایز میشه. کدام ویندوز کی رو امروی ایرو کیز میگیره. ویندوز کی امروی کلیدهای تیرنما. و اگه ویندوز کی رو امروی رایت ایرو بگیریم چیکار میکنم؟ بر طرف راست صفحه رو پن میکنه. اما اگه مثلا دوباره سر لفت میگیریم پس ریستور میشه، باز کلیک میکنیم باز با طرف چپ رو پن میکنه. این کار رو فعلا ما با شارتکت میتونیم انجام بدیم. اما در ویندوز 11 که هست این کار زمانی که اینجا کرسر تا پیش از کلیک کنی کرسر تا میبینی که صفحه یک باز میشه. سر هر کدومش که کلیک میکنی اینمی وظایف انجام میده. اینمی چند وظیفه که ما اینجا کار کردیم که ویندوز کی اینی ریستور است یا مینیمایز است. اگه پس بازی کلیک میکنی ماکسیمایز میشه. و اگه ویندوز کی امروی کلیدهای راست ایرو بگیریم رایت ایرو اینی کار انجام میده. ریستور میکنه و ماکسیمایز فیت تو اسکرین میشه. این کار اگه ما بخوایم با ماوس هم میتونیم انجام بدیم. با ماوس مثلا از این قسمت بالا از دیگه بگیریم، در بالا بچسبانیم میشه ماکسیمایز میشه. اگه به طرف راست بچسبانیم میشه خود در این حالت ریستور میکنه و صفحه دیگه ما رو باز میتونیم انتخاب کنیم، یا به طرف چپ اگه بخوایم میره بچسبانیم. بعد سر دیگه کلیک میکنیم یعنی دو صفحه رو همزمان پول نشان بده. غیر از اون ما شما اینو در اینجا میره براتون گفته بودم ساید بای ساید استک یا کاسکید که سر دیگه کلیک میکنیم اون کار انجام میده. بعد از این قسمت یک دانه زیر به نام منیو میگیم. منیو کل زیر میگن منیو بار، نوار منیو ها. داخل منیو ها مثلا تا به این قسمت این هر دانه زیر یک دانش کماند میگن، کماند دستورالعمل. باز اینا رو بلتن شارتکت میگه، اینا رو نان بلتن شارتکت میگه. در حقیقت در دوش بلتن است. بلتن یعنی از اول ساخته شده. بلتن شارتکت های است مثل کنترل ان، کنترل شیفت ان نشته است اینجا پولیش. نان بلتن این شارتکت است که قدر یوز زیاد نداره. مثلا شما البته که فشار میتین مثلا اینجا براتون میگه که اگه حرف عین فشار میتی فعلا در این حالت حرف عین فشار بتم صفحه نو میشه. اگه صفحه فشار میتم زیرشون خطک نشان میده. اندرلاین شارتکت برش میگه اینا را. اینایی که اندرلاین شارتکت پایینشون دارن مثلا سیو از شارتکتش چی است؟ پایین ای خطک است. نه او خود شارتکت بلتنش میگه. این اینجا شارتکت دیگه داره. پالی زای پایین ای خطک وجود داره. اندرلاین شارتکت برازو میگه. مطلب اگه من اینجا حرف ای را فشار میتم چی میکنه؟ سیو اس میکنه.
اینا رو میگه بیلت ان شارت کات، جداست. اینایی که مثلا گفتم در اینجا که ما شما نان بیلت ان شارت کات زمانی که میگم اینجا اندرلاین شارت کات ها داره. پایین ان مثلا پایین از دبلیو رو گرفته، از زیر او رو گرفته، از زیر اس، از زیر ای را، پیج تپ یو رو گرفته، از پرینت پی رو گرفته، از بیشتر ایکس کار کردم. نه آلت فشار دادم، اف فشار دادم، ایکس فشار دادم. نه ایکس از کجا فشار دادم؟ از اونجا ما یعنی میفهمید که مثلا آلت فشار میتونه مینیو باز میشه، اف فشار بده مینیو فایل باز میشه، ایکس فشار بدم کار اگزیت انجام میده. اینا رو نان بیلت ان شارت کات میگن. یعنی ما شما اگر خواسته باشه میتونیم به شکل از اشکال از این استفاده بکنیم. پس بیلت ان شارت کات کارش چیه است که مثلا مشخصا کنترل یا شیفت یا آلت میگیریم باز یکی از این حرفا. نان بیلت ان شارت کات است که آلت که فشار میتین از اونجا حرفاش خود نمایان میکنه. که اگر مینوی هلپ کار دارم اچ فشار میتم، مینوی وی رو کار دارم وی را، از فرمت او را چرا اف نگرفته؟ به خاطر که یک دانه داریم. اگر مثلا در اون مینیو یک دانه به حرف باشه با ظرف اولش میگیره، مثل که از ایلیت حرف اول گرفته، از ویو حرف اول، از هلپ حرف اول. اما فرمت فایل چون دو دانه داریم یک شیف گرفته، یک باز او را گرفته. اینا رو چی میگن؟ به نام نان بیلت ان شارت کات میگه. باز از این اندرلاین شارت کات کا شما معلوم میکنین. باز یک دفعه که استفاده کردی دیگه نیاز نیست گره حفظ کنیم. مثلا من پیج تپ آواز میکنم، آلت اف یو کلیک میکنم، هر زمان آلت اف یو اونمو پیج تپ آواز میکنم. داخل از پسیری گفتیم کماند میگن، اینا رو گفتیم بیلت ان شارت کات میگه. و این خط کاره که اندرلاین شارت کات برش میگه، اینا به شکل نان بیلت ان شارت کات است. اندرلاین شارت کات اما آلت فشار میتین بعد از دیگه خودش خود نمایان میکنه. دیگه داخل از کماندای ما شما با اینی خطا اینا رو گروپ یا کاتگورایز ساخته. اینی خطا مثلا 4 5 کماند از لحاظ وظیفه‌ای که به هم مشابه هستن کاتگورایزشون ساخته، گروپشون ساخته. مثلا نمونه ادیت که میرین سکند اندور ده یک گروپ آورده، کات کپی پیست دیلیت ده دیگه گروپ آورده، بخش سرچ و فایند ده دیگه گروپ آورده. اینی خطا هر کدام از این کاتگورایز میسازه. ما شما چی داریم؟ اینی نوار پوینتر به نام استیتس بار برام میگه. استیتس بار اینجا نامش هم نوشته استیتس بار. زمانی که ما شما متن داشته باشیم از لحاظ عمودی دیدست راست یک چیز فعال میشه به نام ورتیکال اسکرول بار. اسکرول بار عمودی که از طریق از ما شما سفر میتونیم اسکرول بکنیم به شکل عمودی. و اگر متن ما شما از لحاظ افقی زیاد میشه دی پایین اسکرول بار افقی هم فعال میشه. سعی اینی قسمت اسکرول بار افقی است. هری هورزنتال اسکرول بار برش میگه، اسکرول بار افقی که به شکل افقی اسکرول میکنیم. و این رو ورتیکال اسکرول بار میگه، اسکرول بار عمودی که به شکل عمودی کار انجام میده. دوست که متن باید همقدر باشه که اسکرولینگ انجام شود. این کار ما شما میتونیم که با اسکرولر هم انجام بدیم. اما اگه کنترل کدش بگیریم چی میکنه؟ کار زوم این زوم اوت میکنه. در پولی از ما اصلا برای این ورژن های جدید ویندوز ما یک چیز دیگه به نام زوم هم داریم که کارا میتونیم با شارت کات کنترل پلاس، کنترل ماینس برای زوم اوت استفاده میشه، کنترل پلاس برای زوم این استفاده میشه، کنترل صفر حالت استانداردش میاره. حالت استانداردش اینجا نشان میده باید باشه 100%. اینجا که 100 نشه میشه مطلب حالت استانداردش است. اگر ما کنترل پلاس فشار میتیم در این زوم میشه باشه 170 نباید باشه. مثلا کنترل صفر یا این رقم زوم اوت میکنیم مثلا این سکند 20 درجه است. یعنی استانداردش باید باشه کنترل صفر که مو 100 درجه رو نشان میده. کلیک راست که میگیم این منیو رو برام کانتکست منیو برش میگه. و سریعا چون کرسر خودم میمونیم مثلا سرزنی کرسر میمونیم اسم زور نشان میده بر مشابه به نام ماکسیمایز یا ریستور داون نشته. سمو صفحه که به نام اسکرین تپ یاد میکنن. دیگه ما شما اینجا چیز داریم سگن اینی الفا که گل روشن میشه به نام کیبورد کرسر میگه و اینی الفا که ما برای ماوس انتقال میکنیم با زیر ماوس کرسر میگه. اینی حالتش میگه ماوس پوینتر، این حالتش میگن ماوس کرسر. باز اینجا که این است به نام کیبورد کرسر میگه. در جایی که کیبورد کرسر میباشه نوشته از اونجا میشه در هر نقطه. مثلا کیبورد کرسر ما در سطر سوم است، در وسط سطر سوم است. زمانی که ما تایپ میکنم اون اونجا تایپ میشه. یعنی مهم نیست کرسر ماوستون کجاست، مهم است که کرسر کیبوردتون کجاست. پس در جایی که کرسرتون است از اونجا تایپ شروع میکنه. مقدار بلینکینگ از که بلینکینگ میکنید پلکک میزنه باز سرعتش زیاد باشه یا کم باشه، اما دبلی خط از کم باشه یا زیاد باشه باز ستینگ ماوس یا کیبورد رو میتونیم کار کنیم. در پولی زمانی که ما شما چیز نوشته میکنیم چند موضوع داریم. یک چیز با نام سپریتر داریم. مثلا شما مثلا از کورس زبان رفتن یک نوت گرفتین گرامر رو ناون و ورب دیگه در کتابچه نوشته کردین میگن بیا مثلا برو من یک یادداشت کامپیوتر در نوتپد سیو کنم در کامپیوتر بشین باشه. مثلا شما یک عنوان میخواین بنویسین زمانی که مثلا کپس لاک کلید کپس لاک آن باشه گرامر اگه عنوانش می‌نویسین اون ظروف بزرگ نوشته میشه. اگه کپس لاک غیر فعال باشه با ظروف خونه هر چی که نوشته میکنیم ظروف کوچک نوشته میشه. همون کارو با شیفت هم میتونیم. اگه ما شیفت میگیریم یک چیز نوشته میکنیم ظروف بزرگ نوشته میشه، اگه شیفت الا کنیم ظروف کوچک نوشته میشه. یعنی شیفت هم کارو میکنه. از خود زیادتر وقتا مثلا کسایی که یک چیز نوشته میکنن شیفت میگیرن یک حرف اولش کلان شد باز دوباره اون شیفت الا میکنن پس به حروف کوچک تبدیل میشه کلش. بک اسپیس هم میفهمین که حرف به حرف متن پاک میکنه. مثلا اگه در جای قرار دارین این رقمی یک سنتنس است
مثلا اینجا کرسرتون ماندگی است. از همین جایی که کرسر ماندگی است اگه از طرف راست میخوای پاک کنین دیلیت فشار میدین، حرف به حرف از طرف راست پاک شده میره. در حالی که اگه بک اسپیس فشار میتونم حرف به حرف از طرف چپ پاک شده میره یک حرف. اما اگه دیلیت فشار میتونم یک حرف از طرف راست پاک میکنه. اگه کلش میخوایم خب ماندار کنترل ای فشار میتین بعدن دیلیت فشار میتین پاک میشه. خب این طرح میفهمین مثلا از سطر بالا ما رو به سطر پایین انتقال میکنه خواسته باشه. مثلا مثلا شما گرامر زمانی که مینویسین فکر کنید مثلا ناون نوشتین ولی میخواین که اینجا مثلا فکر کنید یک تعریف از این نوشتین. اینجا شما میخواین گرامر پیش از اینکه دیگه چه برسونین میخواین یک سپریتر یوز کنین، یک جدا کننده. بعضی ها مثلا از این علامت ها استفاده میکنین رقمی که سپریت بکن متن بالا رو با متن پایین، یا مثلا از این علامت مساوی استفاده میکنن من سپریتر، یا از منفی استفاده میکنن مثلا این رقم. زیادتر که خوبش معلوم میشه استریت لاین معلوم میشه شیفت اندرسکور. مثلا شیفت اندرسکور میگیریم، شیفت منفی رو مثلا این رقم استریت لاین میریم. مثلا میگیم گرامر بعدی ماست مثلا به نام ورب، مثلا باز این تر میکنیم مثلا تعریف زیر رساندیم، باز این تر میکنیم میگیم خب ما میخوایم که یک سپریتر داشته باشیم برای این گرامر و مثلا یک گرامر دیگر رو میرسانیم پروناون، مثلا این تر میکنیم و تعریف این میرسانیم. مثلا گرامرایتون که امروز خواندیم میگن بیا مثلا در کامپیوتر برای ما اینجا سیو باشه، پس سپریتر رو فقط من حیث جدا کننده اینجا استفاده میکنین. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.